و ایشون مستاجر منه، اما از 3 ماه قبل هیچی اجاره به من نداده. علاوه بر اون پول برق و گاز و شارژ و آبم نداده. تازه 5000 تا هم ازم قرض گرفته. بهم گفت با سودش بهم برمیگردونه، اما هنوز هیچی بهم پس نداده. تو رو خدا دختر جون پول من یکی رو پس بده، التماس میکنم. من صبرم تموم شده ها. 1 هفته وقت داری. همه بدهیاتو تسویه میکنی وگرنه سریع از خونه من گم میشی بیرون. نه خاله لطفاً با هم اینطوری نکنین. 2 ماه دیگه بهم وقت بدین، همه بدهیامو صاف میکنم به خدا. اما لطفاً این کارو با هم نکنین، جایی ندارم برم. تا فردا همه بدهیاتونو تسویه میکنم، اما دیگه نباید هیچ کاری به کار این دختر داشته باشین. اگه اینجوریه پس چرا وایستادی؟ برو بیرون دیگه. هر وقت پول آوردی قدمت رو تخم چشام. به این میگم پسر خوب. برو گم شو دیگه. مامان حالا لازم نبود اینطوری نمایش بازی کنی ها. همه این روزا نمایش بازی میکنن. بازیگری بهتر از من سراغ داری؟ خیلی خوب شد رومینا و دختراش از اینجا رفتن، وگرنه چطوری این نمایش رو جلوی اونا بازی میکردم؟ آره راست میگی مامان، اگه اونا بودن نمیشد. برو برام پیتزا سفارش بده. کل روز داری میخوری یا؟